رهایی از خشم و تنش. میدونیم که جامعه جهانی این روزها خیلی در التهاب و تنش به سر میبره و این قضیه شامل تمام کشورها میشه. به نوعی همه درگیر هستن و همه افراد دنبال راهکارهایی هستن که بتونن اثرات اون خشم و تنش رو خنثی بکنن و زندگی رو راحت تر سپری بکنن. امروز ما برای شما به همین علت یک ویدیو خیلی کامل و جامع رو آماده کردیم که شامل یک سری آسانه ها هستش برای رهایی از خشم و تنش. یک سری تمرینات تخلیه‌ای داریم، یک سری تمرینات تنفسی داریم و مدیتیشنی داریم که بهتون کمک میکنه در رهایی از خشم و تنش. قبل از اینکه تمریناتمون رو شروع کنیم، یعنی آسانه ها، یه ریلکسیشن تو همین وضعیت نشسته انجام میدیم که اگه انقباضی دارین، تنشی دارین، اینا رو یکم مرور بکنیم، رهاتر بکنیم، بعد بریم سراغ آسانه ها. یه وضعیت راحت رو برای نشستتون انتخاب بکنید. میتونید که حالا زیرتون یه کوسن، بالش چیزی بذارید یا تکیه بدید، حتی کاملا این شرایط رو برای خودتون فراهم کنید. نشستتون هم متقارن و ساده باشه که اذیت نشید. دستتون هم رها روی پا، چشم و دهان آرام بسته. توجه رو ببرید به نشستتون. پشتتون صافه، سر و گردن در امتداد ستون مهره ها. آگاهی رو ببرید به تماس پایین تنه با زمین، قسمت‌هایی از پایین تنه که سطح زیر تن رو کاملا داره لمس میکنه، مثلا لنبرها، بخشی از پاها. آگاهی رو ببرید به شانه هاتون، اگر انقباض دارن، بالا اومدن، کاملا رهاشون کنید. آگاه باشید از خط بین لبهاتون. اگه ناخواسته دارید لبها و دندانها رو به هم فشار میدید، رهاشون کنید. آگاه باشید از خط بین پلک هاتون. اگه ناخواسته چشمتون رو دارید فشرده میکنید، الان آگاهانه پلک ها رو آروم رها میکنید. آگاهی رو ببرید به تنفستون، از ورود دم و خروج بازدم. در محدوده حفره های بینی آگاه باشید. وقتی که دم میگیرید، اون موژک های داخل بینی به سمت داخل کشیده میشن و موقع بازدم نوک اون موژک ها به سمت بیرون هدایت میشه. به این حرکت بسیار ظریف موژک ها توجه کنید. به عبور و مرور دم و بازدم درون مجاری بینی توجه کنید. توجه کنید که با هر بازدم شانه ها رها و رهاتر میشه. پلک ها سنگین تر میشه. حالا آگاهی رو از تنفستون بردارید. همینجا ذهناً نیت میکنیم برای انجام تمریناتمون. یک پالمینگ انجام بدید، دستتون رو گرم کنید. اگه گرم نمیشه رو شلوار یا لباستون بکشید. بذارید روی چشماتون، آروم چشما رو باز میکنیم و دستا رو کنار میزنیم. حالا آماده هستیم که آسانه ها رو شروع کنیم. یکی از جاهایی که خشم ممکنه که انباشته بشه، ناحیه انگشتان پا و همین محدوده مچ پا به پایین هستش. پس خیلی مهمه که روی این قسمت خوب کار بکنیم. برای تمرین اولمون میشینیم،
پاهامون رو قشنگ دراز میکنیم. وضعیت پرارامبیک استیتی که یه وضعیتیه که ممکنه برای همه نشستن تو وضعیت و بودن تو این نشست ساده نباشه، ولی حالا سعیتون رو میکنید. حالا اگه نیاز داشتین حتی میتونید تکیه بدید، اشکالی نداره. که انگشتاتون هم معمولا بهتره که به بیرون باشه تو این وضعیت، اما وزنتون رو بهش تحمیل نمیکنید. یا اینکه میتونید اصلا به این شکل دستتون رو روی رانتون بذارید که از بلند شدن زانوتون هم جلوگیری کنید. بعد شروع میکنیم، پاها قشنگ کنار هم هستش. دور 10 تایی داریم ما تو این تمریناتمون. حالا اگه 10 تا براتون زیاده میتونید مثلا 5 تا انجام بدین، 3 تا انجام بدین. الان از راست دارم انجام میدم. نفس جاری از بینی هستش. شمارش شخصی داشته باشید. میبینید پنجه پای من ثابته. فعلا دارم رو مچ کار میکنم. 10 دور هر دو رو از راست دارم به چپ چرخش میدم. خیلی خوبه. خب حالا 10 دور هم جهت عکسش، یعنی از چپ به راست قشنگ دایره بزنید. پاها رو اگه خواستین یه کوچولو میتونید از هم فاصله بدید، ولی میتونه کاملا کنار هم باشه. زانوتون بلند نشه. پس دستتون رو میتونید به این شکل قرار بدین، ولی حواستون باشه که شانه بالا نیاد، یا به این شکل. پس خودتون شمارش شخصی داشته باشین دیگه، چون من صحبت میکنم ممکنه که پس و پیش بشه. 10 تا از راست هم جهت، 10 تا از چپ هم جهت. حالا میخوایم خلاف جهت هم کار کنیم. اتفاقا این خلاف جهت کار کردنه باز خیلی بیشتر میتونه روی مغز شما هم تاثیر بذاره، روی اون 2 تا نیم کره مغزتون، و اینکه شما رو متمرکزتر کنه به این لحظه که دارید تمرین میکنید. حالا علیرغم هر آنچه که شرایط بیرونی بر شما تحمیل کرده. ببینید پاها رو یکم فاصله دادم، طوری که وقتی پاها به طرف هم بسته میشه 2 تا شست مماس بشه. بعد شروع میکنم. میبینید خلاف جهت دارم حرکت میدم. اینم یه 10 تا از داخل به بیرون. ممکنه تق تق بشنوید که خیلی هم خوبه. تق تق بدون درد هیچ اشکال نداره، داره گاز آزاد میشه. یعنی اون محدوده بین مفاصل که حالت بالشتکی داره، وقتی که تمرین میکنید ممکنه که حباب گاز آزاد بکنه که اشکالی هم نداره، ولی با درد اگه باشه به هر حال باید یه پیگیری داشته باشه. ببینید اینجا هم من اصلا پنجه‌مو خم نمی‌کنم. شمارش خودتون داشته باشید، حد اکثر 10 تا، و بعد هم جهت عکسش. هر چند تا که جهت قبلی رو رفتید همون مقدار جهت عکسش رو انجام بدید. پس حتما شمارش داشته باشید. همین شمردن ها هم باز شما رو میاره به همین لحظه‌ای که دارید تمرین میکنید، و باز به آرامش ذهنتون هم در نتیجه میتونه که کمک کنه. پس 10 تا هم از بیرون به داخل. حواسم هست که زانوم بالا نیاد. ببینید این تمرینات به ظاهر ساده که جزء پاوان نکته ها هستن خیلی نکته دارن. یعنی ببین چند تا نکته رو من دارم همزمان بهتون میگم که حواستون باشه که درست تمرین رو اجرا بکنید. خب تموم که شد دیگه میتونید آروم بدون که وزن رو به دستتون تحمیل کنید استراحت کنید. پنجه پاها رها به طرف. برای تمرین بعدی باز در محدوده انگشتان پا میخوایم تمرین انجام بدیم. خیلی بهتون کمک میکنه تو شرایطی که دچار خشم و تنش هستید. ببینید من الان همونجا که نشستم، حالا میتونه به این شکل باشه، میتونه به این شکل باشه. پاها رو هم یه کوچولو فاصله میدم. انگشتای پاتون رو نگاه کنید، 10 تا انگشت رو. بعد باز میکنید اینا رو، و بعد آروم مچاله میکنیم روی سینه پا. این قسمت رو بهش میگیم سینه پا، این برجستگی که زیر انگشتان. خیلی تمرین خوبیه از جهت کاهش اون تنش هایی که انباشته شده. چون گفتم میرن لانه گزینی میکنن خشم های ما، یه بخشش میاد توی انگشتان پا جمع میشه. خب پس اینم یه 10 دور قشنگ برای خودتون بشمارید. اگه دچار کرامپ یعنی گرفتگی شدید، آروم اون ناحیه که دچار گرفتگی میشه رو ماساژ بدید. اگه آهسته انجام بدید احتمال این که این اتفاق میفته خیلی کم میشه، ولی اگه دچارش شدید اشکال نداره، آروم ماساژ میدید. پس 10 دورتون رو خودتون بشمارید. یکم هم مکس داریم. ببینید وقتی باز میکنم یه ذره نگه میدارم، دوباره جمع میکنم. تنفستون هم که جاری. خب حالا هر موقع که 10 دورتون تموم شد دیگه میریم برای استراحت. یه بخش دیگه ای که خشم و تنش ممکنه اونجا انباشته بشه، انگشتان و مچ دست ما هستش. پس الان میخوایم روی دستمون هم خوب کار کنیم.
اول بریم روی خود مچ دست کار کنیم. اونایی که خیلی حرفه‌ای هستین و زیاد کار کردین میتونید که همزمان دو تا دست رو میاریم روبرو، همزمان چرخش رو انجام بدید. منتها برای همه امکانش نیست که همزمان این چرخش رو اجرا کنن، چون ممکنه دچار زاویه بشه دستشون. حالا من هر دو تاشو بهتون آموزش میدم که بر اساس شرایطتون تصمیم بگیرید. ببینید دو دستی همزمان به این شکلی که شروع میکنم اول هم جهت، انگار دو تا سکه پشت دو تا دستمه، نباید زاویه بگیره. حتی میتونید واقعا سکه بذارین پشت دستتون که مطمئن بشید که درست دارین انجام بدید. پس مدام این پشت دست رو به سقفه. 10 تا از راست، شانه باید رها باشه، گردن رو چک میکنید و 10 تا هم از چپ. حالا من الان شما که دارید دو دستی انجام میدین یه دستیش هم بگم. یه دستیش برای اونایی که نمیتونن و گیج میشن به این شکله. اول رو دست راستتون راست و چپش رو انجام میدید، اینجوری مسلط تری. یا مثلا دست رو میتونی یه لبه بذاری یا با دست دیگه بگیری، اما وزن این دست رو تحمیل نمیکنی بهش. و بعد 10 تا هم جهت عکسش یه ذره استراحت میکنین، بعد میرید دست دیگه. پس این برای اونایی که دارن یه دستی انجام میدن. خب حالا اونایی که دو دستی بودن، پس ما فعلا 10 تا از راست هم جهت و 10 تا هم از چپ هم جهتمون رو انجام دادیم دیگه، با رعایت تمام نکاتش. حالا این که تموم شد یه چند لحظه استراحت بکنید. میخوام خلاف جهتش هم بهتون بگم که این برای اونایی که دارن دو دستی کار میکنن، چون اونی که یه دستی که دیگه خلاف جهت نداره دیگه. دوستانی که دو دستی دارید کار میکنید دوباره میارید، این دفعه ببینید میارم دو تا مشت بالا و بعد هر دو داره به داخل میاد، یعنی خلاف جهت هم دیگه. یکی داره به چپ میره، اون یکی داره به راست میره. باز اینم اجراش یکم به خصوص برای اونایی که ذهن آشفته دارن ممکنه که سخت بشه. پس اگه دیدید که نمیتونید همون یه دستیشو کار میکنید. 10 تا از داخل به بیرون، حواستون باشه که زاویه ندید، شانه باید رها باشه. اینم کلی نکته داره. پس قابل توجه اون دوستانی که فکر میکنن یوگا کله ملق زدن و ایستادن روی سر و دست و این داستان هست. نه، یوگای حقیقی اینه که شما بتونید این چرخش مچ دست رو درست انجام بدید و اثرات شگفت انگیزش رو در بدن خودتون ببینید. ببینید الان دارم جهت دیگه شو کار میکنم، هر دو به بیرون میره، یعنی این اگه به راست میره این داره به چپ میره. پس اینم جهت عکسشه، باز انجام میدیم. حالا اونایی هم که کلا مشکل مچ دست دارن میخوان بیشتر رو تقویت مچشون کار کنن، ما براتون ویدیو مخصوصتون رو اینجا میذاریم و لینکش هم که توی دیسکریپشن قرار میدیم که اگه خواستین تمرین بکنید. خب اینم که تموم شد قشنگ شمارش داشته باشید و بعد استراحت. خب میرسیم به تمرین بعدی که باز روی انگشتان دست خیلی متمرکزیم. این هم بعضیا ممکنه دو دستی نتونن انجام بدن که باز میتونید به این شکل اجراش کنید. حالا من دو دستیشو بهتون میگم. حواستون هست که شانه و گردن رها باشه. انگشتاتون رو هر چقدر که میتونید خوب از هم باز میکنید و بعد دو تا بند اول رو مثل عنکبوت به این شکل جمع میکنید. بسیار برای رفع تنش های انباشته شده، خشم انباشته شده توی این ناحیه میتونه به شما کمک کنه. پس اینم قشنگ یکم نگهش دارید، باز و جمع. خیلی عالی. باز خودتون شمارش دارید دیگه، 10 تا. اونایی هم که یه دستی دارن کار میکنن 10 تا با این دست و بعد 10 تا با دست دیگه. مدام حواستون باشه به شانه و گردن. بسیار عالی. و 10 تاتون که تموم شد استراحت. میرسیم به یکی از آسانه‌های بسیار مهم در یوگا که خیلی خوب در فضای لگن کار میکنه. فضای لگن رو اگه خوب روش کار کنید و انرژیش رو یعنی آپانا رو سیال کنید به افزایش امنیت شما کمک میکنید. شما وقتی دچار خشم و تنش میشید یه بخش پنهانش همون عدم امنیت هست، یعنی به جهت اون عدم امنیتی که دارید احساس میکنید به شکل خشم خودش رو بروز میده. در بعضیا به شکل ترس بروز پیدا میکنه، در بعضی ها به شکل خشم بروز پیدا میکنه، ولی اون روی سکه خشم در واقع همون ناامنی و ترس هستش. حالا این تمرینی که الان انجام میدیم پروانه یا باداکون آسانا بسیار در همین فضای لگن تاثیر داره، انرژی لگن رو سیال میکنه. حالا من میخوام امروز با حبس دم این رو انجام بدیم که بتونیم رو بخش مانیپور هم یعنی اون چاکرای سوممون هم خوب کار کنیم، روی ساماناوایو
اون مخزن انرژی میانی خوب کار کنیم که باز کمک میکنه که روی اون خشم‌هامون هم بیشتر متمرکز باشیم. ببینید پاها رو در حدی که زانو اجازه میده، آشناها رو به لگن نزدیک میکنم، از طرفین اینا رو رها میکنم. حالا این قسمت داخل کشاله که عضله سارتوریوس یا خیاطه هست میخواد منقبض شه. شما آگاهانه این قسمت ها رو قشنگ رها نگه دارید. دستتون رو میگیرید دور پنجه پا. حالا بعضیا دستشون نمیرسه به هر علتی، میتونید مثلا قسمت مچ رو بگیرید. خب ببینید گفتیم میخوایم با حبس دم انجام بدیم. اگه کسی نمیتونه، مثلا افراد مبتدی ممکنه نتونن این بازی ها رو با دم و حبس دم و بازدم داشته باشن، اصلا خودتون رو اذیت نکنید، عادی نفس بکشید. ولی اونایی که در توانتون هست به این شکل میخوایم انجام بدیم. پاها که پایین هستش یه دم شکمی میگیریم. دم شکمی یعنی که با دم شکمشون یکم به جلو و طرفین پر میشه. پس به این شکل کمی شکم به جلو میاد. بعد نفس رو نگه میداریم، حبس دم، و موقعی که حبس کردیم این پا میاد بالا. پس الان شکمتون برجسته هست، دم رو نگه داشتید در حد توان، یعنی به فشار نباید بیفتید. موقع بازدم پا رو دوباره رها میکنم. پس به این شکل اینجا دم میگیرم، شکمم یکم پر میشه، پا رو میارم بالا تو حبس، هر چقدر که در توانم نفسم رو نگه میدارم و بازدم. دقت کنید که بازدمتون هم از بینی باشه. پس تمام دم ها و بازدم ها از بینی. شماره 3 دم، حبس و بازدم. باز من اینجا به شما فرصت میدم که خودتون این رو انجام بدید، چون هر کسی حبس دمش با کسی دیگه ممکنه که تفاوت داشته باشه. الان چهارمی خودمه، اصلا به فشار خودم رو نمیندازم. به همین ترتیب ادامه بدید. شما وقتی که بازدم انجام میدید دقت کنید که شکمتون خود به خود میره داخل. ضربه نزنید، شلش کنید، یعنی اون حالت برجسته که داشت کافیه که فقط شل کنید. میبینید با بازدم شل رها. پس اینجا نگه داشتم و اینجا بازدم. حالا یه چند دور هم با هم دیگه بدون شمارش ریز ریز بال میزنیم. اینجا دیگه تنفس کاملا جاریه. ریز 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 بال میزنید. حتی کمی میتونید صاف، یعنی پشت صاف باشه، به جلو بیان، آهسته، شانه رها. خیلی خوبه و آروم برمیگردیم. حالا میخوایم تو همین وضعیت پروانه که نشستیم پیچش رو هم اجرا بکنیم. پیچ ها هم خیلی روی همون سامانوایو یا مخزن انرژی میانی تاثیر میذاره. اگه اذیتین توی پیچ میتونید یه کوچولو پا رو به جلو هدایت کنید که زانوتون آزادتر باشه، اذیت نباشید. خب دستامو میبرم بالا میارم. اگر که مشکل کمر ندارم، پریود نیستم، میتونم دستمو بیارم پشت ران. اگه این محدودیت رو دارم همین روی ساق باشه، خیلی نپیچید. خب یه 3 تا نفس شکمی که قبلا تمرینش کردیم انجام میدین. شانه رها، با دم شکم پر، با بازدم نافتون شد، نگاهتون هم متعالی راست. بعد برمیگردیم وسط، دوباره دست میبریم بالا. پس دستتون رو جای درست بذارین دیگه، شانه رها باشه. از فراز شانه چپ داری نگاه میکنیم، نگاه ثابته، پشت صافه، تنفس شکمیه. مرسی، خیلی خوبه. یه دور دیگه با هم اجرا میکنیم. معمولا پیچ ها رو وقتی تکرار میکنید بدنتون حالت نرمتری پیدا میکنه و بهتر میتونید اجراشون کنید. شانه رها باشه، تنفس از بینیه. یه دور دیگه با هم انجامش میدیم. دوستان پریود و دوستانی که کمر درد دارن مکسشون هم میتونن کوتاه در انتخاب کنن.
بسیار عالی. متشکرم، کافیه. میتونید به این شکل برگردید و استراحت کنید. میرسیم به یک تمرین خیلی مهم در یوگا که ناماسکاراسان یا حالا نیایش میگن، سلام میگن. چرا مهمه؟ به خاطر که روی 2 تا فضا از اون 3 تا فضای مهم بدنمون از جهت یوگا کار میشه. یکی داراکاش، یعنی فضای لگن که قبلا هم راجبش گفتم. یکم هیریدایاکاش. شما وقتی که تحت خشم و تنش هستین، این فضاها ممکنه خیلی فشرده بشه. قفسه سینه فشار میاد، مثلا طرف میگه قلبم اذیته. واقعا داره درست میگه، چون این فضاها خیلی تحت انقباض و تنش و فشار قرار میگیره. حالا این ناماسکاراسان هم میاد رو فضای لگن شما تاثیر میذاره، اون حالا افزایش امنیتی که بهش نیاز دارید، و همین که میاد روی این قسمت، روی چاکرای قلبتون، روی فضای قفسه سینه و قلب شما بسیار تاثیر میذاره. و اینکه ما میخوایم اتفاقا امروز بازدممون هم اکتیو باشه توی این تمرین. بنابراین سطح این تمریناتی که امروز ما داریم با هم کار میکنیم از مبتدی بالاتره. شاید خود آسانه ها خیلی چیز عجیب غریبی نداشته باشن، ولی اون بازی کردن با تنفس ها و بازدم های انفجاری اینها رو تبدیل میکنه به یه سطح تقریبا متوسط رو به بالا. پس دوستانی که مبتدی هستین، 0 کیلومتر هستین، خیلی احتیاط داشته باشین که اذیت نشید، بهتون فشار نیاد توی تمرینات. خب ببینید، توی ناماسکاراسان کسایی که زانو درد دارن یا مچ پاشون مثلا مشکل داره نمیتونن چنباتمه بشینن، ولی اصل این تمرین به شکل چنباتمه است که بتونیم رو فضای لگنمون هم خوب تاثیر بذاریم. حالا اگه کسی مچش مشکل داره، زانوش مشکل داره، نمیتونه چنباتمه بشینه، زیرش یه چیزی بذاره. اثر تمرین که خب کمتر میشه دیگه، چون لگن دیگه یه سطح اتکا داره. مثلا آجر میتونید بذارید یا هرچی. ولی خب به هر حال از اینکه انجامش ندید خیلی بهتره. ضمن اینکه حالا دوستانی که زانو درد داریم، ما براتون تمرین اختصاصیتون رو اینجا میگذاریم، لینکش هم توی دیسکریپشن قرار میدیم که تمرین داشته باشید. دوستانی هم که رو مچ پاتون میخواین کار کنید، برای شما هم ویدیو مخصوصتون رو میگذاریم که بیشتر روی مچ و انگشتان پا اگر که میخواین کار کنید تمرین داشته باشید. خب حالا بریم سراغ ناماسکاراسان. پس ببینید امروز میخوایم بازدمامون به شکل از دهان باشه، یعنی دم رو از بینی میگیریم، دممون هم شکمیه، یعنی یکم وقتی که باز میشه، حالا بهتون میگم چه شکلی، در واقع شکمتون برجسته میشه. بازدم رو قشنگ شکم رو به داخل میکشیم و از دهان خارج میکنیم. خب ببین به این شکل. من 2 تا دستم قشنگ مماس کف دستم، لگنم رو زمین نخوابوندم یعنی یکم فاصله داره. بعد دقت میکنم اگر که مثلا وقتی چنباتمه میشینم پاشنم جدا میشه، یه حوله مانندی چیزی زیر پاشنه بذارید که رو هوا اینجوری نباشه. ببین این اشتباهه. خب حالا قشنگ لگنتون هم سنگینه، با دستتون میبینید دارین پاها رو باز میکنید، همزمان یه دم بگیرید، چانه رو هم به جلو و بالا بکشید. من گردن رو اصلا خم نمیکنم و من فقط چانه رو به جلو و بالا کشیدم به این دمه. یه کوچولو دم رو نگه دارید و به این شکل. اگه مشکل گردن ندارید یا سرگیجه نمیگیرید، میتونید که موقع بازدم کامل سر رو بیارید بین 2 تا بازو و رو انجام بدید و شکم به داخل کشید. اگه مشکل گردن دارید، مشکل سرگیجه میگیرید، در این حد، یعنی فقط قفل چانه، خیلی پایین نمیبرید. پس خودتون انتخاب کنید بر اساس شرایطتون. دوستان گردن دردی، ویدیو شما رو اینجا براتون میگذاریم که اگه خواستین بیشتر رو گردنتون کار کنید تمرین داشته باشید. خب اینم 10 دور اگه میتونید. پس دقت کن مثل اتوشویی مانند، دیدی چجوری اتوشویی رو صدا میده؟ بازدمتون اونجوریه. قشنگ دهان رو باز کنید، از شکم انگار دارید که این رو خارج میکنید. بسیار تو شرایطی که تحت خشم و تنش و اضطراب هستید، این مدل بازدم انفجاری به شما کمک میکنه. ببین این برای اونایی که محدودیت دارن. خودتون دیگه 10 تا رو بشمارید.
اگه 10 تا براتون زیاد بود میتونید کمتر انجام بدید و بعدش هم برای اینکه فشار رو از روی مچ و زانو بردارید آروم به این شکل ضربه میزنید که نرم بشه و فشار از روی این قسمت ها برداشته بشه. باز یه بخشی که خیلی میتونه خشم و تنش رو تو خودش ذخیره کنه قسمت اتصال شانه هستش، اونجایی که استخوان بازو میره توی حفره شانه‌ای گلنویی. خیلی مهمه که این قسمت رو هم قشنگ روش کار کنیم. تمرین ساده‌ایه اما اثرات فوق‌العاده داره. دستو میاریم روبرو، کاپ میکنیم رو شانه به این شکل. آرنجه رو میکشم بالا، همزمان چانه رو هم میکشم بالا و وقتی که آرنجا میاد پایین چانه برمیگرده سر جاش. 10 تا به این شکل، یعنی از جلو به عقب قشنگ دایره بزنید. دهان بسته با بینی نفس میکشیم. 10 تا. مرسی. کامل دایره بزنید. تخته هم شنیدید اشکالی نداره، قبلا توضیح دادم. حالا جهت عکسش، یعنی قشنگ بشمارید خودتون. ببین جهت عکس از عقب میبرم، اینو خوب میکشم عقب بالا که چانه هم میره بالا و میاد پایین. اینم 10 تا، یعنی حالا هر تعدادی که از جلو به عقب انجام بدید همون تعدادم از عقب به جلو. حداکثر 10 تا. ما اینجا تعداد رو زیاد گفتیم، همونطور که قبلا هم توضیح دادم، ولی سطح متوسط به بالا هستش. حالا اگه در توانتون نیست کمتر انجام بدید، مثلا 3 تا 5 تا. عجله نکنید، آهسته. از خودتون شمارش داشته باشید، به من اکتفا نکنید چون من بینش هی دارم به شما توضیح میدم. حالا اون تعداد مشخص خودتون که انجام دادید استراحت میکنید. میرسیم به یکی از تمرینات خیلی مهم در یوگا که جزء تمرینات تخلیه‌ای هم محسوب میشه، اصلا جزء پاوانموکتا ها هم لحاظ شده که در واقع تبرزن بهش میگن، هیزم شکن بهش میگن. منتها بازم چون وضعیت چنباتمه داره، افرادی که نمیتونن مثلا میتونن حالا 2 تا آجر زیر باسنشون بذارن یا حتی ایستاده انجام بدن با زانوی کمی خم. حالا نکاتشو بهتون میگم، چه تو وضعیت چنباتمه باشید چه ایستاده باشید، حرکت دست عین همه. نکته مهمی که خیلی ها اشتباه میکنن اینه که وقتی که این دست تبر رو انگار گرفتین تو دستتون میبرید بالا، موقع فرود آوردنش کامل خم میشن. ببین این غلط، یعنی بالاتنه نباید بیاد جلو، این غلط. شما فقط دارید این اتصال دستتون رو توی همون حفره شانه گلنویی، فقط اینو دارید جابجا میکنید و حرکت تیلت دارین، یعنی حرکت عمودی دارین توی قسمت چانتون. پس اینجا دم منه. بعد وقتی دم رو از بینی گرفتید یه حبس هم دارید در حد توانتون و اگه مثل من سطح نرم جلوتون نیست حتما یه بالشتکی چیزی بذارید که نگران فرود آوردن دستتون نباشین دیگه، روی یه سطح نرم بیاد پایین. درست شد؟ پس من خب اینجا سطحش نرمه نیازی نیست، ولی شما حتما این کارو بکنید. ببین اینجا دم منه، بعد یه حبس دارم. دیدی بازدممو چه جوری خارج کردم؟ پس بازدمتون از دهانه و ترجیحاً با صدا باشه. یعنی اینجا دیگه خجالت رو میذاری کنار چون میخوای تنش ها رو تخلیه کنی دیگه، قشنگ با صدا. پس دمتون ببینید به این شکل، دم از بینی، یه حبس داریم و بازدم رو از دهان به شکل ناگهانی و انفجاری خارج میکنیم. 3 میبینی من اصلا خم نمیشم جلو. 4 5 6 7 8 9 و 10. مرسی.
حالا 10 تا اگه براتون زیاده میتونید کمتر انجام بدید، به ویژه افرادی که سطحشون حالا مبتدی رو به متوسط هستش، ولی دوستانی که پیشرفته کار کردن ما معمولا همین 10 تا رو سر کلاس‌ها با هم دیگه کار میکنیم. بعدش باز چون حالا زانو تحت فشار بوده میتونید به این شکل آروم ضربه بزنید و استراحت. بعد از اون تمرین تخلیه که داشتیم، حالا باید به بدنمون فرصت بدیم که یکم آروم بشه. یکی از تمریناتی که روی سیستم پاراسمپاتیک اثر میذاره براتون انتخاب کردم سایکلی آسانا که خیلی تو این زمینه میتونه بهتون کمک کنه، اصلا آرامش بهتون میده بعد از اون انقلابی که در بدنتون ایجاد شد با تمرین قبل. حالا اگه نیاز به بالش داشتید میتونید که از بالش هم یه دونه 2 تا هر چند تا که هستش استفاده بکنید. ببین به این شکل من میشینم و کف پای راست من مماس میشه با ران پای چپ من. دقت میکنم پاشنه پا زیر لگن نباشه. بعد آروم میچرخم که سینه در امتداد زانو باشه. حالا آروم آروم میام پایین. اگه محدودیتی ندارم به لحاظ کمر، سرگیجه یا هر چیز دیگه، یا مثلا اونا که توپل هستن نمیتونن کامل برن پایین، پس اگه که این محدودیت ها رو ندارید آروم میخوابید. حالا پیشونی یا جلوی چانه رو هر کدوم راحت ترید میذارید رو زمین و شروع میکنید به تنفس شکمی، یعنی با دم شکم رو پر میکنید. قبلا هم تمرین کردید. با بازدم نافتون رو شل میکنید 10 تا. حالا اونی که محدودیت داره که میتونه از بالش کمک بگیره بمیشه. پس 10 تا تنفس شکمی با دم قشنگ شکم پر، با بازدم نافتون شل، دهان بسته، چشم ها بسته. با هر بازدم میخوام بدنتون رو رهاتر کنید، انگار دارین تو دل زمین فرو میرید. خودتون شمارش دارید، حواستون به شانه هاتون باشه، تخته پشتتون. مدام با هر بازدم انگار رهاتر میشه. حالا هر موقع 10 تاتون یا حالا اون حد اکثر خودتون تموم شد آروم آروم قدم میزنید به طرف پا. این الان یه سمت بود دیگه، بعد اینو متقارن کار کنید. میریم برای سمت دیگه به این شکل. کف پای چپم این دفعه مماس شده با ران پای راستم. پامم حواسم هست که زیر لگن نباشه. میچرخم. تمام این مراحل مثل رانندگی که میگن آینه رو چک کن، نمیدونم دنده رو چک کن، اینم بعد همه رو وقتی بهتون میگم چک کنید. خب باز اگه بالش لازم داشتین که میتونید از بالش کمک بگیرید و آروم آروم میریم پایین. تنفس شکمی داریم. شانه ها کاملا رها باشه، با دم شکم پر، با بازدم نافتون شل. همون مقداری که سمت راست موندین همون مقدار بمونید. مثلا 5 تا نفس موندی این ورم 5 تا بمون، 10 تا موندی این ورم 10 تا بمون دیگه. حالا بستگی به شرایط خودتون داره. خیلی آرام بخشه، کمک میکنه که همونطور که گفتم سیستم پاراسمپاتیکتون فعال بشه. ذهنتون رو خیلی آروم میکنه این تمرین. خب حالا اون تعدادتون که تموم شد آروم قدم میزنید و وضعیت نشستتون رو تغییر بدید. باز میرسیم به یه تمرینی که جنبه تخلیه داره و خیلی ملو هست، حالا در مقایسه با اون تمرین تبرزن که سطحش یکم سنگین بودش. ببینید به این شکل میشینم. حالا حتی میتونید که لبه بشینید و پاتون رو آویزون کنید که قشنگ دیگه کاملا رها باشه شانه هاتون. دستا به طرفینه، یعنی مثلا اگه لبه تخت یا صندلیتون بشینید میتونید قشنگ دستاتون رو آویزون کنید. بعد با یک دم از بینی شانه ها رو میارم بالا، یکم نگه میدارم. با یک آه از دهان این رو قشنگ رها میکنم. اینم یه 10 دور انجام میدم. پس دم، حبس، 3 دم. حالا خودتون همینجوری بر اساس طول حبس دمتون میتونید که این رو ادامه بدید. قشنگ دهان رو باز کنید. بسیار عالی. به اثر تمرین توجه کنید.
باز میرسیم به یه بخش مهم، یکی از بخش‌های خیلی مهمی که موقعی که تحت خشم و تنش و اضطراب هستیم ممکنه درگیر بشه گردنه. مثلا دیدین گردن درد استرسی میگیره، یه موقع‌ها ممکنه فیزیکی مشکلی نداشته باشه، ولی خب باز اینجا هم خیلی انباشتگی ممکنه داشته باشین. یکی از ساده ترین تمرینات گردن رو براتون انتخاب کردم، همون چرخش گردنه که باید خیلی آهسته انجام بشه. در واقع با نوک بینیتون انگار دارین رو سطح مقابلتون دایره ترسیم میکنید، چشماتون باز باشه، عینک و اینا رو بردارید و بنابراین به این شکل خیلی آهسته روی صفحه مقابل انگار دارین با نوک بینی دایره میزنید. حد اکثرش رو بهتون میگم 10 تا از راست، 10 تا از چپ. اگه 10 تا براتون زیاده، مثلا 5 تا راست 5 تا چپ، یا 3 تا راست 3 تا چپ، خودتون بشمارید، به من کار نداشته باشید. دم و بازدم از بینی داره انجام میشه، عجله نمی کنیم، شانه کاملا رها، چشماتون هم داره با بینیتون میچرخه. خب حالا فرض میکنیم من 10 تا راستم تموم شد، حالا جهت عکسش آهسته آرام. خود این تمرینات گردن چون روی عودان وایو تاثیر میذارن، اون مخزن انرژی ناحیه سر و گردن، بسیار آرام بخشن. یعنی اصلا یه رخوتی رو ممکنه بعدش تجربه کنید به خاطر آزاد شدن این انرژی. مثلا ممکنه که خمیازتون بگیره یا خوابالو بشید. اینا اوپاپراناهای ناشی از همین آزاد شدن عودانا هستن، خیلی هم خوبه. خب حالا دو جهتتون که تموم شد، اگه سرگیجه دارین یا احساس تهوع دارین، یه نقطه ثابت رو نگاه میکنین به خاطر آزاد شدن عودانا. اگرم نه که میتونید چشماتون رو ببندید. اگه میخواین بیشتر با بحث وایوها آشنا بشید و اصلا با طراحی تمرین در سبک ساتیاناندا، میتونید به پیج یوگا شادی، آموزش یوگا با شادی مجتبی، در اینستاگرام دایرکت پیام بدید که راهنماییتون کنیم چطور میتونید اون پکیج آفلاین طراحی تمرین آسانه‌های سبک ساتیاناندا رو تهیه کنید. باز میرسیم به یه تمرین خیلی مهم که میتونه جزء تمرینات تخلیه‌ای باشه و در دو وضعیت اجرا میشه، هم ساده هم حالت تخلیه، که من هر دوتاشو بهتون میگم. تمرین آکارنا دانوراسانا یا تیر و کمان. قبل اینکه تمرین رو با هم دیگه انجام بدیم، برای اون دوستانی که میخوان روی اضطراب و استرسشون بیشتر کار کنن، یه ویدئوی 30 دقیقه‌ای هست که اینجا براتون میگذاریم. خواستین جداگونه تمرین داشته باشید، لینکش هم که توی دیسکریپشن قرار میدیم. خب بریم سر تمرین خودمون. میخوام که پاهاتون رو عرض لگن باز کنید. عرض لگن هم اینجوریه فرمولش، دقت کنید که همیشه اینو رعایت کنید. یه 45 درجه پنجه ها رو باز میکنیم مثل چالی چاپلین. بعد پاشنه رو میاریم پشتش، این میشه عرض لگن من که میتونه با شما فرق داشته باشه. خب حالا یه قدم اندازه کف پاتون، طولش چقدره؟ یه قدم میای جلو اندازه کف پا با پای راست و بعد یه 45 درجه پنجه رو باز میکنیم به این شکل. حالا الان دست راستم رو به این شکل میبرم، میخوام اون کمان رو بگیرم تو دستم دیگه. شستم رو میذارم، مشت میکنم، دست چپم رو به این شکل از بالا میارم کنارش. این هم میتونه حالا مشت باشه یا آزاد باشه، اونجور که راحتی. و حتی میتونید یک نقطه ای رو در نظر بگیرید که انگار خشم شما اونجا نشسته. این نقطه بالاتر از سر شما باشه. میبینید نگاه من رفته بالاتر. لطفا چشمتون نچرخه. مثلا میتونید کنج اتاق رو انتخاب کنید یا اگه تو طبیعت هستین نوک کوه رو، یعنی یه نقطه بالا باشه. خب 5 تای اول ساده میخوایم انجام بدیم. ببینید به این شکل دستمو میکشم. اونایی که اهل تیراندازی هستین با تیر و کمان خوب بلدین که دست نباید بیفته. ببینید در امتداد شانه کشیدم با دمی که از بینی و بعد خیلی عادی و آرام دست رو با بازدم از بینی برمیگردونم. یه 5 تا ساده با هم انجام میدیم. دم بازدم. نگاهتون هم که ثابته. انگشتت هم میتونی پوینت کنی. 3 4 و 5. خب اونایی که انفجاری نمیخواین انجام بدید دست رو بندازین استراحت کنید. اونایی که میخواین انفجاریش هم کار کنید، انگار به اون خشمت میخواین تیر بزنی. ببین به این شکل دم، حبس دم، هوه و بازدمت انفجاری. 2 دم،
حبس دم، هوه. 3 دم، حبس، هوه. 4 هوه و 5 هوه. مرسی. حالا دستو میندازیم، برمیگردیم. الان ما یه سمت رو کار کردیم دیگه، باید قرینه کار کنیم. پس یکم استراحت میدیم به خودمون. اگه میخوایم مثلا آب بخورید، ریلکس کنید، حتی بشینید، که بریم سراغ سمت دیگه. برای سمت دیگه همونا رو تکرار میکنیم. ببین پای چپ رو میارم جلو، اندازه یک کف پا 45 درجه باز میکنم. این جزء تمریناتیه که خیلی محبوب شاگردای من هست تو کلاس مراقبه یوگا نیدرای نیمه پیشرفته. معمولا ما اونجا کار میکنیم. حالا اینکه هدفمون چی باشه موقع تیر زدن میتونه متفاوت باشه. مثلا میتونه یکی از صفات ناپسند خودتون باشه، میتونه همین خشم باشه، میتونه هدفی باشه که میخوایم بهش برسید، که میتونید این رو خودتون هم تمرین کنید. خب دست چپ رو میارم، انگشت اشاره رو پوینت میکنم، 5 تا ساده انجام میدم. دم، بازدم. 2 دم، شانه رها باشه، بازدم. 3 بازدم. 4 بازدم. 5 بازدم. حالا انفجاری کار میکنیم. دم، حبس دم، هوه. 2 هوه. 3 هوه. 4 هوه و 5 هوه. مرسی. برمیگردیم و استراحت میکنیم. میرسیم به یه تمرین خیلی مهم تو شرایطی که مثلا اضطراب و استرس دارین، خشم دارین. تمرین شیک بهش میگن، شیکینگ. شیک این با اون شیکی که میرین تو کافه میشینین میخورین فرق داره، اما فرایند شبیه همونه، چون اونجا هم دقیقا همین کار رو میکنن دیگه. یه سری مواد رو با هم دیگه مخلوط میکنن، شیک میکنن. اینجا هم میخوایم بدن رو در واقع بلرزونیم و شیک کنیم، که کمک میکنه تمام اون اضطراب ها، خشم هایی که انباشته شده تو بخش های مختلف و سلول های بدن شما فرصت رهایی پیدا بکنه. منتها یک گراندینگی داریم. یعنی چی گراندینگ؟ یعنی که شما پاهاتون رو متصل نگه میدارید، پاهاتون اصلا جدا نشه از زمین. چرا؟ چون اینجا میخوایم رو چاکرا یکمون هم که بخش امنیت ما رو تامین میکنه همچنان اثر رو بگذاریم. پس کف پاهاتون قشنگ متصل، انگار مثلا با یه زنجیر پاها رو چسبوندین به زمین، مثل این عروسک‌های بادی که میذارن جلوی مثلا پیتزا فروشی ها، که توش در واقع یه سری هوا رو عبور میدن به سرعت و به این شکل حرکت میکنه، ولی قسمت پایینش کاملا متصله که جدا نشه دیگه از زمین. دقیقا شبیه همون هستش. پس بنابراین خیلی رها باشید. ببین مثلا زانوامو یکم خم نگه میدارم، دستام آزاده، و بعد به این شکل دقیقا مثل همین عروسک‌های بادی آزادانه دست و پا رو به این شکل حرکت میدم. بدن رو کامل حرکت میدم، اما کف پاها رو زمین میمونه. بسیار تمرین خوبیه، همونطور که گفتم، که بتونید که اون تنش ها رو، انقباض ها رو رها کنید، خشم های انباشته شده. پس در رهایی کامل تمرین شیک رو انجام میدیم. تنفستون جاریه، از بینی نفس میکشیم. ادامه بدید. و این تمرین اتفاقا پیش از تمریناتی مثل مدیتیشن توصیه میشه. یعنی اگه میخواین تمرین ذهنی انجام بدید و فرصت ندارید که خیلی بیاین آسانا کار کنید، میتونید همین شیک رو انجام بدید، بعد بشینید برای مدیتیشنتون. کمک میکنه که متمرکزتر باشید توی اون تمرین ذهنیتون. خیلی خوبه. حالا من همینجا تمرین رو متوقف میکنم، ولی تا هر زمان که دلتون بخواد میتونید که اینو ادامه بدید. میخوایم یه تمرین رو انجام بدیم که هم در حوزه پرانایام مطرح میشه، هم در حوزه مودراها. کلا مودراها رو ما تو سطح مبتدی آموزش نمیدیم، مگه حالا چیزایی که ساده تر باشه. بنابراین باز این مودرایی که الان میخوام بهتون توضیح بدم برای سطح مبتدی خیلی توصیه نمیشه دیگه، چون قبلش یه سری آمادگی ها میخواد. حالا سعی میکنم اون آمادگی قبلش هم براتون توضیح بدم، ولی خیلی کمک میکنه که ذهن آروم بشه، خنک بشه کلا. چون دیدین وقتی که شما وقتی عصبانی هستین اصلا دمای بدنتون هم بالا میره
حتی ممکنه رنگ چهرهتون هم تغییر بکنه. و تمرینات خنک کننده مثلا تمرینات تنفسی مثل شیتالی، شیچکاری، همین کاکی مودرا که الان میخوایم با هم کار کنیم، اینا خنک کننده هستن دیگه. اینا رو اگه انجام بدید توی اون کاهش خشم و اون حتی دمای بدنتون به واسطه خشم میتونه که تاثیرگذار باشه و قبل از مدیتیشن و تمرینات ذهنی هم به شما کمک میکنه که یکم به درون کشیده بشید، متمرکزتر بشید، بعد برید سراغ تمرینتون. حالا اونایی که مشکل چشم دارن، مثلا چشمتون عفونت داره، التهاب داره، عمل چشم داشتین به تازگی، یا اگه سردرد دارید، این تمرین رو انجام ندید. به جاش ما براتون ویدیوی مخصوص خودتون رو میگذاریم که تمرین بکنید که اونم باز یه سری محدودیت ها توش گفته شده دیگه، چون وقتی که چشمتون مشکل داره هر تمرینی رو نمیتونید اجرا کنید. عینک و لنز هم نداشته باشید چون جزء مودراهای چشم هستش. کاکی مودرا، کاکی به معنای کلاغ هستش و فرمی که به دهانمون میگیریم توی این تمرین دقیقا مثل منقار کلاغه. اصلا معنیش میشه منقار کلاغ، کاکی مودرا. و میگن عمر کلاغ خیلی هم طولانیه، پس میتونه روی طول عمر شما و سلامت شما هم تاثیر بذاره. هرچند که کسایی که یبوست دارن توصیه نمیشه که این مودرا رو طولانی انجام بدن چون خنک میکنه دیگه اون قسمت گوارشتون رو. حالا برای دوستان یبوستی هم ما ویدیوی مخصوصتون رو میذاریم، لینکش هم که اینجا تو دیسکریپشن میذاریم که اگه خواستین جدا تمرین بکنید. ولی به هر حال اگه یبوست دارین تعداد کمتر انجام میدید چون گوارش رو خنک و سرد میکنه دیگه. و دیگه اینکه اگر که افسردگی خیلی شدیدی دارین که به واسطه اون دارید دارو مصرف میکنید، بازم این مودرا چون شما رو به درون میکشه خیلی توصیه نمیشه تو این شرایط. مگه حالا اگه خواستین کار کنین تعداد کمتر انجام بدید. و قبل از اینکه خود کاکی مودرا رو اجرا کنین باید ناسیکا گرادریشتی رو با هم دیگه تمرین بکنین. پس میبینید که مقدمه هم زیاد داره که ناسیکا گرادریشتی باز خودش یه مودرای مهمه. نگاه کردن یا خیره شدن به نوک بینی هستش. شما وقتی به نوک بینیتون نگاه میکنید به نوعی باز دارید روی فضای لگنتون هم تاثیر میذارید، یعنی این فضاها به هم مرتبط هستن چون در واقع دارید روی بویاییتون که مبتنی بر چاکرای اول شما یعنی مولادار هستش تاثیر میذارید، یعنی روی اون حسی که مبتنی بر چاکرای اول شما که خودش مبتنی بر امنیت شماست دارید تاثیر میذارید. خب پس ما با نگاه کردن به نوک بینی دقیقاً داریم روی همون امنیتمون، روی اون آرامش درونیمون تاثیر میذاریم. حالا اونایی که مشکل چشم دارن قاعدتا این تمرین رو نباید انجام بدن، یا سردرد اگه دارید خواهش میکنم تمرین رو انجام ندید. ببینید به این شکل نوک بینی میتونم انگشت من بذارم نگاه میکنم، نفسم هم جاریه، تا جایی که پلک نمیزنم میتونم نگاه کنم. بعد که خسته شدم چشممو میبندم. تمرین ساده ای نیست، بازم تاکید میکنم، یعنی فشار زیادی رو ممکنه تو فضای سرتون تجربه کنید. دوباره یه چند راند فعلا ناسیکا گرادریشتی رو با هم دیگه کار میکنیم که بعد بریم سراغ کاکی مودرا. حتما استراحت بدید به خودتون. پس ترجیح میدیم که پلک نزنیم دیگه. هر جا که دیدین چشمتون خسته شد دیگه ببندین، استراحت کنیم. خب همین 2-3 دور که کار کردیم جای اون نگاه کردنمون رو توی کاکی مودرا پیدا کردیم. قراره به نوک بینی خیره بشیم. حالا یه پالمینگ انجام بدید، قشنگ دستا رو گرم کنید، بزنید روی چشماتون، آروم پلکا رو باز و بسته کنید. ممکنه حتی اشک ریزش داشته باشید، اشکال نداره. حالا بریم سراغ کاکی مودرا. ببینید لب‌ها رو دقیقاً مثل منقار کلاغ به این شکل میارین جلو. اینا که دیدین میرن تزریق لب میکنن اینجوری برجسته میشه، به همون شکل حالت جلو اومده. خب پس بنابراین شما یه فضایی ایجاد کردین که دمتون رو دقت کنید، دمتون یعنی ورود هوا رو از دهان انجام میدین، برعکس اون چیزی که ما همیشه از بینی انجام میدیم. اینجا توی این مودرا دم رو از دهان انجام میدیم و نگاهمون هم به نوک بینیه. پس ببین با صدا قشنگ هورت میکشی انگار از دهانت و نگاهت هم که نوک بینیت هستش. این دم منه. موقع بازدم دهان رو میبندم و اتفاقا بازدمم رو از بینی انجام میدم و در طول این دم از دهان از منقار و بازدم از بینی نگاهمون هم به همون نوک بینیه، یعنی ناسیکا گرادریشتی رو داریم.
حالا اونا که براشون سخته، به خصوص افراد مبتدی که تازه دارن یاد میگیرن، ممکنه اصلا نتونید اجرا کنید. خب خودتون رو اذیت نکنید. خب و اصلا تمرین رو ادامه نمیدید تا جایی که راحتی. مثلا میتونید همون فقط ناستیکا گرادرشتی رو کار کنید. اونایی که مشکل ندارید که و یوبوست هم ندارید، این رو میتونید مثلا تا چند دور اجرا بکنید. پس ببینید به این شکل. پس تا جایی که میتونید در توانتون هست انجام میدید، بعد استراحت میکنید. حتی میتونید مثلا یه چند تا نفس استراحت بدین به خودتون، بعد دوباره در واقع این رو ادامه بدید. اما گفتم اگه یبوست دارید به هیچ وجه طولانی نباشه. الان احساس خنکی رو کاملا در دهانتون و مسیر گوارشتون میتونید که احساس بکنید. خب حتما بعدش پالمینگ انجام میدیم. چشمامون حتما خسته شده. 2-3 دور حداقل این پالمینگ رو انجام میدیم، روی چشم میزنیم و حتما ضربه به سر میزنیم. ضربه های ملایم که اون سنگینی که ممکنه بعد از این تمرین تجربه کنید کاملا برطرف میشه. میرسیم به تمرین پایانی که ترجیح میدم تو وضعیت خوابیده اجراش بکنیم، چون تمرینات نشسته و ایستاده زیاد داشتیم. هرچند که تو وضعیت نشسته هم میشه اجرا بشه، اما خب خوابیده رهایی بیشتری رو میتونید تجربه کنید. به روش صحیح به پشت دراز بکشید، یعنی ساعد ها رو میذارین، مهره به مهره تخت پشت رو رها میکنید. یه بالش هم زیر زانوورانتون قرار بدید که اون گودی کمرتون کاملا روی زمین قرار بگیره. اگه خواستید میتونید رو اندازم روتون بکشید. تمام وزن بدن رو به زمین بسپارید. پاها رو کمی از هم فاصله بدید. پنجه پاها رها به طرفین. دست ها کنار بدن با کمی فاصله. کف دست ها رو به سقف. چشم و دهان آرام بسته. توجه رو ببرید به حس و حال تنتون. ببینید بعد از این تمریناتی که داشتید الان حس و حال تنتون چه تغییری کرده. اگه جایی از بدنتون انقباض داشتید، درد داشتید یا احساس ناخوشایندی داشتید، الان بررسی کنید ببینید چه تغییری کرده. تمام بدن رو کاملا رها کنید. کتف‌ها، لنبرها، پشت پاشنه پاها، پشت مچ دست‌ها. آگاه باشید از تمام پشت بدن که کاملا رها شده روی زمین. آگاهی رو ببرید به فضای شکم و نافتون، جناق سینه. ببینید که چطور با هر دم و بازدم این بخش ها کمی حرکت می کنند به آرامی. آگاه باشید از رهایی پنجه پاها، انگشتان، انگشتان دست ها، کف دست ها. آگاه باشید از خط بین لب ها و دندان ها، زبان و ریشه زبان کاملا رها. آب دهانتون رو به آرامی قورت بدید. آگاه باشید از خط بین پلک ها بدون فشار، کاملا رها. خط بین ابروهاتون، خط اخم رو باز کنید. پیشانی باز و فراخ. آگاه باشید از تنفستون، از دم و بازدمتون آگاه باشید. حالا تصور کنید که سوراخ‌های بینیتون کف دست‌های شما قرار گرفتن.
وقتی که دم میگیرید انگار هوا رو از کف دست ها میارید تا تاج سرتون به شکل یک مثلث و با بازدم از تاج سر 2 شاخه میشه بازدمتون تا کف دستاتون میاد و خارج میشه. همچنان به این تکنیک ادامه بدید. ورود دم از کف دست ها تا تاج سر، خروج بازدم از تاج سر تا کف دست ها. حالا میتونید یک نور ملایم رو هم بهش اضافه کنید. یه نور طلایی رنگ، اکلیلی، ملایم که با خودش آرامش رو به شما هدیه میکنه. وقتی که دم میگیرید این نور طلایی اکلیلی از کف دست هاتون وارد بدن میشه تا تاج سر میاد. تمام فضای سرتون رو پاکسازی میکنه. موقع بازدم منتشر میشه. همینجور که داره خارج میشه تمام بدن رو در بر میگیره و از کف دست ها خارج میشه. همچنان به تکنیک ادامه بدید. این مسیر رفت و آمد رو دنبال کنید که بیشتر بخش بالاتنه شما رو در بر گرفته. حالا میریم سراغ کف پاها. این بار تصور کنید که سوراخ‌های بینیتون اومده کف پاهاتون. وقتی که دم میگیرید اون نور طلایی رنگ رو تجسم کنید که از کف پاها داره وارد بدن میشه، مسیر طولانی تری رو طی میکنه، میاد تا تاج سرتون و موقع بازدم کاملا منتشر میشه در تمام بخش ها و سلول های وجودتون. بالا تنه، میان تنه، پایین تنه و بعد خارج میشه. کم کم با ادامه این تکنیک تمام بدنتون سرشار از این نور طلایی آرام بخش میشه. ورود دم، خروج بازدم، دم و بازدم. حالا نور طلایی رو رها کنید. مسیر تنفس رو رها میکنید. هرچند که ممکنه همچنان این نور طلایی رو درون وجودتون حس کنید. کم کم آگاهی رو دوباره به جسمتون برگردونید. از حس و حال تنتون آگاه باشید. بدن رو روی زمین حس کنید، پیدا کنید. به یاد بیارید که کجا دراز کشیدید، به چه نیتی. حالا حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدین. پس سر رو به طرفین بغلتونید، خیلی نرم، خیلی آرام. پاها رو از زانو خم کنید و خیلی آروم به پهلوی راست بغلید. اگه دوست دارید میتونید تو همین وضعیت استراحت کنید. اگه نه با فشار کف دست چپتون بنشینید، پالمینگ کنید. خوب دستا رو گرم میکنید، میذارید روی چشم ها. آرامش و رهایی رو تقدیم خودمون میکنیم. چشم رو باز میکنیم و نماسته. خوش آمدی به این جهان. 2 ویدیوی عالی هم براتون داریم. یکی یوگا برای رهایی از خشم و یکی هم مدیتیشن برای اضطراب و استرس. شاد باشید.